میخوند عاشقش شد. سلام آجا، خوب هستین؟ آتش میکردن اینجور. اون میخوند عاشقش شد. بعدا اونجا اومد این بغل این درخت کوچیکه یه گلابی بود بزرگ. این شبای آفتابی میرفت روی اون درخت گلابی زمستان بود که مینا رو کسی ازت نکنه. اون بالا محل نیچکو میگن، اونجا عروسی بود، مینا دعوت بود. مینا رفت عروسی، اینا همین موقع ظهر دیدن که اونجا تو علفزار یونجه بود، اینا بود. دیدن که پلنگ اومد، رفتن تفنگ گرفتن، نمیدونستن این عاشق مینا، هر کجا مینا هست کسی این اذیت نکنه، اطرافش بود، مواظبش بود، اگه کسی ازت میاد میکش دیگه.
اینا رفتن تفنگ گرفتن زدن کشتن. اونم بالاخره مینا یه مدتی بود و دیدن رفت، حالا کجا رفته چیکار کرده دیگه معلوم نیست. خونش منظور اینجا هست. اینجا دهکده جهانی کندولوس است. قدمت تاریخی کندولوس برمیگرده به حدود 4000 سال پیش. کار به حساب چیز اصلی مردم کشاورزی و دامپروری بوده. کندولوس ثبت جهانی شده. خوشبختانه رو آوردن به گردشگری و توریسم. اینکه اینجا دهکده جهانی شده و شناخته شده، یکی از دلایل مهمش این است که اینجا در اینجا یک موزه‌ای رو احداث کردن حدود 40 سالی پیش. به همین دلیل مسافرهای زیادی از حومه و اطراف و همچنین از شهرهای دیگه به این منطقه می اومدن برای دیدن این موزه.